هی چه خبر بچه‌ها؟ اسم من هست کیودی پای. امروز در خدمت شما هستیم با دیدار نهایی مسابقات ایران چوز تالنت و دو فینالیستی که پس از پارگی های فراوان و ریدن به رقبا به مرحله نهایی رسیدن. باید به خدمتتون طول کنم که عرض کنم که توی فینال هر کسی بتونه با گوزیدن حریف رو از میدون بندازه بیرون برنده خواهد بود. اما شرکت کنندگان فینال این رویداد پرگوه در یک سمت بزرگترین گی و بچه باز یوتیوب فارسی قرار داره. خانم ها و آقایان، این شما و این هیولای سبز بوگندو شرک. اما در طرف دیگه کسی قرار گرفته که تا به حال هیچ شکستی در کارنامه قهوه‌ایش نداشته و همه رو به زانو در آورده و 7 روش سامورایی ارشادشون کرده. بله خانم ها و آقایان، بابای عصبانی ایرانی And his name is John C. نه بابا جان سینا چی آخه؟ بزرگوار استراخچی تشویقشون کنید. خواهش میکنم اینم به افتخار شما. قبل از شروع رقابت بگم که اگه طرفدار شرک هستید همین الان 2 تا قلب سبز کامنت بذارید و اگر طرفدار بزرگوار استراخچی هستید 2 تا قلب آبی بذارید تا ببینیم طرفدارای کی بیشتره. همچنین از بین کسایی که کامنت گذاشتن به قید قرعه یک دستگاه آفتابه زرد پلاستیکی از طرف اسپانسر برنامه یعنی شرکت آفتاب سازی برادران باسم پرست بجز اکبر تقدیم خب دیگه داداش چقدر تبلیغ میکنی آخه؟ خب محمد کلی پول گرفتیم آخه. باشه آقا حله اوکی. بله بدون فوت وقت بریم سر مسابقه. خب شرکت کنندگان عزیز، حرفی، کلکلی، چیزچری هرچی دارید سری بنالید. ای خره ای بزرگوار، آماده باش که میخوام ببرمت تو مردابم ترتیب تو بدم. بیا بشین روش بابا. منظورم این صندلیه، مرتیکه سبز ان پسته ای. من لوازم زایمانتم تدارک دیدم. جون چه باسن توپل سبزی. حالا نشونت میدم. خب بس دیگه رفقا، دعوا نکنید. بیاید تو میدون مسابقه گوزگوز کنید. آفرین. از اون جایی که چیز شرک کلوفتره پارتی شرک. بله اول شرک باید شروع کنه. چی؟ بی خود؟ یعنی چه آقا این مسخره بازی چیه؟ اول من باید بچوسم. اسپانسر برنامه گفته. ای بابا من بدین چه وضعش آخه؟ چی بزرگوار؟ سالن انیمیشن رو تو ساختی، چرا من نباید اول بچوسم؟ از من کاری بر نمیاد، اسپانسر پول داده. چی شد استراخچی؟ ترسیدی؟ منو ترس؟ لعنت به این اسپانسر. باشه پوفیوز اول تو بزن. خب برید کنار. همین. بس اینو داشته باش. چی شد؟ الان حالت میکنم. چی؟ ای بابا موهام پشمام. بس بگیر که اومد. خفه شدیم با دیوسا، چرا ریدید وسط استیج آخه؟ جای حساسی رسیدیم. یعنی چه اتفاقی میفته؟ کی برنده این دیدار پرنوسان خواهد شد؟ دیگه کافیه این بچه بازی. چی؟ بله بزرگوار میخواد فن آخرشو بزنه. حالا قدرت مگاگوز بزرگوار استراخچی رو نشونت میدم. یا حاج یعقوب استراخچی.
فینال پاره شدم. بزرگوار استراخچیه. آخ